چند وقت پیش توی خیابونی بودم، داشتم رانندگی میکردم. بعد یه ماشینی هم جلوی من بود که خیلی آروم میرفت. منم هرچی بوق میزدم، چراغ میدادم، به من راه نمیداد. همینجوری آروم داشت میرفت. منم دیگه عصبانی شده بودم و دیگه میخواستم ماشین رو ببرم نزدیکتر و حالا یا شروع کنم بحث کردن یا هر چی که داشتم میرفتم. یهو دیدم پشت ماشینش نوشته که راننده ناشنواست، لطفاً صبور باشید. این نوشته رو که دیدم یه دفعه جا خوردم. انگار یه آب سردی ریخته شد بر روی اون آتش من، بر روی اون عصبانیت من. زدم ماشین رو کنار. بعد چند دقیقه با خودم فکر کردم، به این داستان فکر کردم و کلاً به تمام مسائلی که توی روز ممکنه برام پیش بیاد با آدم‌های مختلف فکر کردم. یکی که حالا مثل این شخص به من راه نمیداد و من تو ذهنم قضاوت میکردم، با خودم میگفتم چرا راه نمیده، چرا نمیره کنار، و فهمیدم که ناشنواست. و داشتم به بقیه آدم‌ها فکر میکردم که مثلا جایی میرم توی مترو، توی خیابون، توی کوچه، مثلا بعضی اوقات با من با عصبانیت حرف میزنن، بعضی اوقات دارن راه میرن اخم میکنن، بعضی اوقات مثلا ناراحت هستن منو میبینن. و با خودم فکر کردم که شاید همه این آدم‌ها یه نوشته پنهانی دارن که من اونا رو نمیبینم. حالا این راننده پشت ماشینش نوشته بود که راننده ناشنواست، لطفاً صبور باشید. اگر هر کدوم از آدم‌ها میتونستن یک کاغذ به پیشونیشون بزنن، اون دفعه داستان چی میشد؟ مثلا یک نفر مینوشت که مثلا به تازگی فرزندمو از دست دادم، یک نفر دیگه مینوشت به تازگی طلاق گرفتم، جدا شدم، یک نفر دیگه روی پیشونیش بنویسه که به تازگی ورشکست شدم، یکی دیگه بنویسه که من مشکلات مالی دارم. هر کدوم اگر میتونستن روی پیشونیشون این کاغذ رو نصب کنن، شاید ما خیلی دیدمون عوض میشد و مهربونتر با آدم رفتار میکردیم. شاید اگر این کاغذی که روی پیشونی هست و میتونستیم یه کاری کنیم که همه آدم داشته باشن، دیگه به هیچ عنوان نه بحثی بود، نه دعوایی بود، نه دلخوری بود و نه ناراحتی بود. بیایم سعی کنیم این روزها بعد در کل توی زندگیمون اگر میبینیم که آدمی یه سری رفتارها داره که برای ما قشنگ نیست و ما خوشمون نمیاد، فکر کنیم که شاید یه راز پنهانی درون این شخص هست که ما نمیدونیم. شاید اون کاغذ پنهونه رو ما نمیبینیم و نمیدونیم اون شخص چرا عصبانیه، چرا ناراحته. به عنوان مثال اگر یک فرد مشکلات اقتصادی داشته باشه، از صبح تا شب داره تو ذهن و خیال خودش به اون قضیه فکر میکنه و وقتی که ما رو میبینه مطمئنا تمام اون افکار منفی جمع شده و ممکنه یک دفعه خودش رو با عصبانیت و یا با دعوا بروز بده. در صورتی که ما اگر بدونیم اون شخص مقابل ما مثلا مشکلات اقتصادی داره و روی پیشونیش نوشته باشه که من مشکلات مالی دارم، وقتی ما اون شخص رو ببینیم خیلی مهربونتر باش رفتار میکنیم و حتی اگر با ما با عصبانیت هم رفتار کرد، ما کوتاه میاییم و میگذریم. پس باید بدونیم که هر آدمی ممکنه با خیلی از مشکلات دست و پنجه نرم کنه. یکی ممکنه مریضی سختی داشته باشه، یکی ممکنه با همسرش اختلاف داشته باشه و همینجور ممکنه هر شخصی یه سری مشکلات رو داشته باشه. پس سعی کنیم اگر ما اون کاغذ پنهان آدم‌ها رو نمی‌بینیم، باهاشون مهربون‌تر رفتار کنیم و کاری کنیم که این جامعه بتونه حس قشنگتری به خودش ببینه.